توی این سوال یه تعداد وزنه استوانه‌ای شکل داریم A, B, C, D که توسط یه تعداد قرقره به هم متصل هستند و مسئله از ما میخواد که رابطه بین سرعت‌های این وزنه‌های A, B, C, D رو پیدا کنیم و همینطور از ما میپرسه که این مسئله چند درجه آزادی داره. خب برای درجات آزادیش میتونیم تعداد کابل‌هایی که متحرک هست رو در نظر بگیریم که اگر دقت بکنید 3 تا کابل ما داریم. پس این مسئله 3 درجه آزادی داره. پس تعداد درجات آزادیش میشه 3 تا. تعداد درجات آزادیش میشه 3 تا. اما برای پیدا کردن سرعت میتونیم 3 تا کابلی که توی این مسئله هست رو طولهاش رو اندازه بگیریم، چون این 3 تا کابل یکی از سرهاش به این استوانه های A, B, C, D متصل هست. خب از سمت راست شروع بکنیم. این کابل رو در نظر بگیریم، کابل شماره 1 و کابل شماره 2 و کابل شماره 3. 3 تا کابل رو در نظر بگیریم. خب برای کابل شماره 1 میدونیم که این قرقره های بالا تکون نمیخوره، یعنی سر جای خودش ثابت هست. پس من میتونم این سطح رو به عنوان سطح مبنا در نظر بگیرم و اگر کابلی بالای این سطح مبنا رفته به اندازه یک عدد ثابت به طول کابل اضافه میکنم. خب برای کابل شماره 1 من میتونم طول کابل رو بنویسم. پس من میذارم L1 برابر با، خب طول کابل رو بنویسیم. یه قسمت اینجا داریم، این فاصله اینجا هست، این رو اسمشو میگذارم وای A که فاصله بین استوانه تا سطح مبنای ما هست. پس اینجا وای A رو دارم. دیگه یک قسمت اینجا دارم، این تیکه که این وای بی هست، یعنی اگر این کابل کوچیک کم و زیاد بشه پایین و بالا بره وای بی رو هم با خودش میبره. پس این طول رو من در نظر میگیرم برابر با وای بی به اضافه وای بی شد. یک قسمت هم اینجا داره که برای اینکه این رو اندازه بگیرم نیاز دارم که محل این قرقره رو بفهمم که کجاست. خب این فاصله رو من در نظر میگیرم وای 1 در نظر میگیرم وای 1. پس وای A به اضافه وای B. برای اینکه این طول رو در پیدا بکنم این طول میشه وای B منهای وای 1. پس به اضافه وای B منهای وای 1. این میشه طول به اضافه یه عدد ثابت هم داره. این میشه طول کابل 1. عدد ثابت هم به خاطر اینکه این کابل حول قرقره ها حرکت کرده و برای همین یه عدد ثابت هم خواهد داشت. این میشه مقدار L1. مقدار L2 رو بنویسم، طول کابل شماره 2. خب یه طول اینجا داره کابل شماره 2، یه طول اینجا داره که میشه وای 1. یه طول این طرف داره، این هم برابر با وای 1. پس به اضافه یه وای 1 دیگه. یه فاصله اینجا داره که این رو میتونیم اسمشو بگذاریم وای C. پس به اضافه وای C. یکی هم اینجا داره که این رو من میتونم اسمشو بذارم وای 2، چون فاصله بین این قرقره متحرک هست تا قرقره پایین. وای 2 این فاصله است. پس به اضافه با وای 2 به اضافه وای 2 این مقدار طول کابل C. این وای 2 چون متغیر است، من وای 2 رو بهتره که از بالا بگیرم که نسبت به سطح مبنا باشه همه اندازه ها. پس وای 2 رو این میگیرم. پس این تیکه اینجا میشه وای C منهای وای 2. پس به اضافه وای C به اضافه منهای وای 2 همه رو از یک خط مبنای ثابت در نظر بگیریم که توی هوا حرکت نکنه. این هم طول کابل L2. طول کابل L3 به چه شکلی هست؟ L3 یه وای 2 اینجا داره، یه وای 2 هم این سمت داره. پس 2 تا وای 2 طول کابل L3 هست. این یه عدد ثابت C دیگه هم خواهد داشت.
دیگه L3 یه طول هم اینجا داره، فاصله تا خط مبنا y d اسمشو بگذاریم، به اضافه y d به اضافه یه طول ثابت، یه مقدار ثابت. خب این شد 3 تا کابل ما. حالا میتونیم این 3 تا کابل رو هم بازنویسی بکنیم، هم ازش مشتق بگیریم، چون قراره تغییرات سرعت رو پیدا کنیم. پس مشتق میگیریم. وقتی مشتق بگیریم طول کابل که ثابت هست، پس سمت چپ تساوی 0 میشه، چون طول کابل هر چقدر این قرقره ها و وزنه ها حرکت بکنن طول کابل ثابت هست. پس من میتونم ازش مشتق بگیرم، از هر ستای این روابط مشتق بگیرم و ضمناً ساده سازی هم میکنم. برای رابطه شماره 1 سمت چپ میشه 0 برابر با سمت راست وای آ تبدیل میشه به وی آ سرعتش، به اضافه وای بی 2 تا داریم، پس به اضافه 2 تا وی بی منهای وای 1 میشه منهای وای پریم 1 منهای وای پریم 1. C1 هم که مشتق نداره، عدد ثابت هست 0. بیایم سراغ معادله دوم. میشه سمت چپ 0 برابر با 2 تا وای 1 داریم، پس 2 تا وای دات 1 2 تا وای سی داریم به اضافه 2 تا وی سی منهای وای 2 منهای وای دات 2 عدد ثابت هم که مشتقش 0 میشه. و معادله سوم 0 برابر با 2 تا وای دات 2 به اضافه وی دی عدد ثابت هم که 0 میشه. خب حالا 3 تا رابطه دارم که توی این 3 تا رابطه وی آ، وی بی، وی سی و وی دی هست. لازمه که وای 1 و وای 2 رو از توی این روابط مقادیرش رو حذف بکنیم. برای که مقادیرش رو حذف بکنیم میتونیم بیایم و از این رابطه وای 2 رو به دست بیاریم، یعنی بگیم وای دات 2 برابر هست با منهای وی دی تقسیم بر 2. این وای دات 2 این رابطه رو جایگذاری بکنیم تو رابطه بالا و وای دات 1 رو به دست بیاریم، میشه 0 برابر با 2 تا وای دات 1 به اضافه 2 تا وی سی منهای با به جای وای دات 2 میذارم این رابطه پایین، پس میشه به اضافه با منهاش هست میشه به اضافه با وی دی تقسیم بر 2. خب حالا از رابطه وسط مقدار وای دات 1 رو به دست میارم، مقدار وای دات 1 رو به دست میارم. از این رابطه وای دات 1 میشه وای دات 1 میشه منهای 2 تا وی سی تقسیم بر 2 منهای وی دی تقسیم بر 4. خب حالا این رابطه رو جایگذاری میکنم توی رابطه 1، میشه 0 برابر با وی آ به اضافه 2 تا وی بی منهای وای دات 1 منهای وای دات 1 میشه به اضافه 2 تا وی سی دوم به اضافه با وی دی 4. میتونم کل این در از قسمت ها رو کل این ترم ها رو ضرب در 4 بکنم که مخرج ها حذف بشه. پس من نتیجهش رو این بالا می نویسم، میشه 4 تا وی آ به اضافه 2 تا وی به اضافه 8 تا وی بی به اضافه 4 تا وی سی به اضافه وی دی برابر با 0. این میشه رابطه بین 4 تا وزنه A, B, C و D.